الله تعالی په نامه سلامونه او نیک هیلې خدای چې ټول روغ جوړ او صحتمند اوسئ. همت شینواری یم او تاسو ته راغلاست وایم بي بي یوټیوب چینل ته. نو نن د کابل ولایت د چهاراسیا ولسوالۍ ته راغلي یو چېرته د آزاده سیالیو یو تمریني کمپ دی چې دا کمپ د عمرخیل په نوم باندې یادېږي او چهاراسیا ولسوالۍ کې دا یوازینی تمریني د آزاده لوبو کمپ دی. نو نن دلته راغلي یو د ورزشکارانو سره معرفي شو، استاد صاحب هم خبرې وکړو، دوی تمرین څخه تاسو ګزارش تیار کړو او دوی مسابقې هم لري، د هغې څخه هم تاسو ته مسابقې وښیو او همدا رقم هغه کوم چې نمایشي حرکتونه دي هغه هم تاسو ته وښیو او تاسو به ترې خوند والئ. نو تاسو ته مې دا هیله چې تر پایه ما سره پاتې شئ. لکه څنګه زما شاته ګورې ورزشکاران خپل ورزش کوي، زحمت وباسي تر څو آینده یې ښه شي. نو د دغه ورزشکارانو استاد ما سره دی، نو دوی څخه هم پوښتنې کوو او نور معلومات ټول استاد څخه اخلم. سلام علیکم. قربانت بخیر باشه. علیکم سلام. بسیار خوش آمدید در کمپ تمرین قهرمانان عمرخیل. استاد حشمت الله عمرخیل هستم، یک از ترینران کلاب قهرمانان عمرخیل و نماینده سازمان اشتیل در ولسوالی چهاراسیا. بسیار خوش آمدید. زنده باشین. تشکر. خوش شدم که شما دیدم استاد. و اولتر از همه درباره رشته فری فایت یکم معلومات بدین. قربان زنده و سلامت باشید. قسمی که میبینید تمام قهرمانان اینجا مصروف تمرین است و رشته فری فایت در رشته است تمام رشته‌اش مک شده، مثل فی بوکس، فی مویتای، فی پهلوانی، جودیتسو، مکمل رشته مک شده. چندین رشته مک شده با در رشته به نام رشته فری فایت به وجود آمده که فعلا در اواخر بسیار مشهور هم است. مکمل دیگر رشته را پسر داده، خود رشته فری فایت خود پیش کرده. اما دو سازمانی که در افغانستان مسابقات خود لایو برگزار میکرد، سازمان شب نبرد بود استیل و سازمان شب قهرمانان بود. اما دو سازمان باعث از این شد که فری فایت با واقع در افغانستان رشد بده. یعنی مبارزات آزاد که از مجموعه چند ورزش هست؟ بله مبارزات آزاد قسمی که از نامش پیداست فری فایت مکمل از این رشته چندین رشته یک جای شده و یک رشته به نام رشته فری فایت به وجود آمده که در این رشته مکمل هر چیز کار میشه، پهلوانی، کشتی، مویتای، بوکس، مکمل چندین رشته را باید کار کرده باشه که با در رشته فری فایت به رشته فری فایت تمرین کنیم. خود شما چقدر می رشته پیش بردین؟ من خودم مدت 6 سال میشه، در کل مجموعاً مدت 6 سال میشه که من ورزش میکنم و مدت 1 سال میشه که فعلا به حیث ترینر در کلاب ورزشی قهرمانان عمرخیل مصروف تمرین دادن هستم. قهرمان میروزم. من خودم مدت 6 سال تمرین میکردم. رشته اولی و اصلی من که بود رشته بوکس بود که من مدت 4 سال در رشته بوکس تمرین کردم و بهترین دستاوردارم در رشته بوکس داشتم که من 4 مسابقه پروفشنال خودم داشتم در رشته بوکس و هیچ باختم نداشتم. و مدت 2 سال میشه که من در رشته فری فایت آمدیم. به خاطر من در رشته فری فایت آمدم یک قسمی که پیشترم براتون یادآور شدم. من 2 سازمان هدف من بود که در سازمان اشتیل فایت کنم به خاطر که مسابقاتش لایو بود. واقعا ورزش فری فایت در رشد داد. باز من رشته بوکس اعلام کردم آمدم در رشته فری فایت. مدت 2 سال من در رشته فری فایت تمرین کردم که من در مدت 2 سال من 6 مسابقه رشته فری فایت دادم که متاسفانه 2 باغ دارم در رشته فری فایت و 4 برد دارم و 2 سال میشه که من رو به ورزش مبارزات آزاد آوردیم و 1 سال میشه که خودم باعث ترینر در کلاب قهرمانان عمرخیل مصروف تمرین دادن هستم. درباره سفرات بگو، سفرهای خارجی داشتین نداشتین؟ قربانت بخیر باشی. من که قسمی که پیشترم براتون یادآور شدم من 6 مسابقه در رشته فری فایت کردم. مسابقه هفتم من با 6 فایتر از و داخل افغانستان انتخاب شده بود به خاطر مسابقات هندوستان. 6 فایتر از داخل افغانستان انتخاب شده بود و در هندوستان هم که مسابقه را جور کرده. یکی از قهرمانان محبوب کشور ما استاد عبدالعظیم بدخشی که من واقعا دوستشم دارم، فایتایشم میبینم و فعلا مصروف تمرین کردن هم در کشور هندوستان است. همین زمینه را بر ما مساعد کرده بود که ما در بسیار از رسانه‌ها رفتم، در بسیار از مسئولین، در بسیار تجارا همراهش هماهنگی کردم. من گفتم اگر کدام کس پیدا شد مرا اسپانسری کنه در مسابقات. متاسفانه در اون مسابقات برای ما کس اسپانسر پیدا نشد و اون مسابقات کنسل شد. ما با وقت بر از اون مسابقات خودم شخصا بسیار زحمت کشیده بودم. مکمل تمرینات خود 2 ماه قرنطینه بودم در مسابقات. در وقت آخر به خاطر که بسیار مصرف در مسابقات می آمد باز من نسبت به مشکلات اقتصادی در مسابقات اشتراک کردن نتونستم. با واقعیت من مایوسم شده بودم به خاطر که به حد اندازه در مسابقات من زحمت زیاد کشیده بودم
دیگه بعد از اون مسابقه ما که کنترل شد من رو به خودم رو به ترینری آوردم ترینری شروع کردم. خب حالا شما هم اسپانسر از یا هستین دیگه شما اسپانسر نشدین آینده انشالله که شما اسپانسر از یا میشید انشالله توکل به خدا و تمام من از تمام تجارا از تمام مسئولین کسی که در رأس از این ورزش است خواهش میکنم به خاطر که رشته فری فایت یک رشته تجارتی است و کسی که پول داشته باشه پیسه داشته باشه با واقع در رشته رشد میکنه و کسی که اولاد غریب بیچاره باشه شما باور کنید در اینمی کمپ ما خودم شخصا اینا پیش از 40-50 جوان همینجا قهرمانا مصروف تمرین است یعنی ما باید بگم که بهترین قهرمانا دارم ما در این کلاب بهترین فایترها دارم زمینه را ما برشون مساعد خودم کردم میتونم در مسابقات خارجی اشتراک کنم یگانه مشکل از یک است مشکل اقتصادی است شما باور به خدا کنید فیس کلاب بسیار یا به خوری یعنی پیدا میکنه بر استاد میپردازه یعنی مسابقه رفتن برای جا بسیار گپ آسان است بسیار گپ عادی است مسابقه دادن برای جا یگانه مشکل از جا که مشکلات اقتصادی است مانع پیشرفتشون میشه اگر ما بهترین قهرمانا در کلاب دارم بهترین فایتام کردن داخلی و اگر زمینه برشون مساعد شود زمینه را من خودم مساعد کردم میتونم برای جا و فایتای خارجی یگانه مشکل از جا است مشکل اقتصادی است اگر یک اسپانسر هر قهرمان یا یک اسپانسر پیدا کنه من مطمئن هستم میاد در بهترین سازمان‌ها در دنیا فایت کردم میاد. اما تو گپ است چون اگر بگردیم نه تنها در مرکز کابل در مکمل ولسوالی در جای مختلف ولسوالی کابل اگر یک فایتر بخیزه و در بزرگترین سازمان نام خود بلند کنه به نام افغان یاد میشه این کلان افتخار است به ما شما واقعیت است یا من میخوایم یک تشکری خاص از شما کنم که واقعیت از راه دور آمده در این ولسوالی دور دست ولایت کابل که حتی بعض مردم امیر انا میفهمه که ولسوالی چهارچوب مربوط کابل است نیست ما واقعیت از شما تشکری میکنم که یعنی شما از اونجا آمده به خاطر از کمپ غریبانه ما آمده از این تصویر کشاندین و برنامه تان ساختین با واقعیت که زحمت کشید شما تا اینجا آمده قربانتان بخیر باشین همچنان تشکر استاد تشکر از شما افتخار ما است که یک سهولت کلان در یک ولسوالی که دور از کابل است تو با ورزشکاران ساختین تشکر از شما قربانتان ان شاء الله در آینده های هر ما واقعیت می خواهشم از مسئولین همیست که هر کس هر فرد اگر هر تجار ملی ما اگر یک قهرمان ما را اسپانسری کنه با واقعیت ما بسیار قهرمان ها داریم در افغانستان بسیار استعدادهای پنهان داریم در افغانستان اگر هر تجار یک قهرمان ما را اسپانسری کنه بهترین قهرمان های ما در بهترین سازمان های دنیا فایت کردن میتونه و از تمام تجارهای ملی خود ما خواهان عزیزم که حداقل یک قهرمان اگر یک تجار یک قهرمان اسپانسری کنه ما با واقعیت بسیار قهرمان ها داریم در افغانستان ان شاء الله بخیر رو میشم از ورزشکارات بگم که چند تا ورزشکارات به مسابقات تیار هستم یاله قربانت بخیر باشید من بهترین قسمی که پیشترم بر شما یادآور شدم بهترین قهرمان ها دارم در کمپ خود ما تقریبا 28 ماه دل و کست امی جمعه که در پیشروی داریم بعضی از قهرمان‌های ما که 3 تن از کلاب قهرمانان عمرخیل در مسابقات استیل مسابقات جهانی استیل اشتراک کردن که در این مسابقات از دو فایترهای دو کشور است که یکی از کشور دوست ما پاکستان اشتراک میکنه و دیگه از قهرمان‌های خود کشور افغانستان ما اشتراک میکنه و 3 قهرمانان ما همینجا فعلا مصروف تمرین هستند که در جمعه آینده هر 3 جا فعلا ارتش در قرنطینه است در جمعه آینده ارتش جا فایت دارند در سازمان استیل در تاریخ 28 دل و بخیر با امید پیروزی از 3 قهرمان با واقعیت مثلشون زحمت میکشن برنامه میتمشون یا با واقعیت زحمت میکشن امیال ارتش در حال قرنطینه است تمریناتشون جریان داره با امید پیروزی ارتششون با امید پیروزیشون استاد محترم دمی دوران ورزش که شما کردین دمی چند سالیم خاطره جالب داشته باشه یک لحظه خوشی داشته باشه میشه بگین قربانت بخیر باشه در رشته ورزش هم خصوصا در رشته فری فایت هر روز که تمرین کنی حتما 100% یک خاطره روبرو میشیم با شما یکی از خاطرهای جالب ما که با واقعیت هم خاطره است بر من هم جگرخون کننده است بسیار ما در اون مسابقات خود مایوس شدم ما تقریبا مسابقه سوم ما در رشته فری فایت بود بسیار آمادگی گرفتم یعنی اما قضاوت ما کشیدم که 100% ما گفتم در این مسابقه ما بریم مسابقه را ما به نفع خود باید تمام کنم به خاطر که یک مسابقه پیش از دور ما باخته بودم در اون مسابقه زحمت نکشیدم اون را باخته بودم رفتیم در ولایت خوست مسابقات در ولایت خوست برگزار شده بود در سازمان شبنبرد خوست که رئیس از سازمان استاد نعمت الله احمد است که من میخوایم تشکری خاص کنم به خاطر که بهترین سازمان بهترین مکانه به خاطر رشد جوانان رشد ورزشکاران اونجا زمینه را مساعد کرده
ما در این سازمان رفتم بر فایت کارت مکمل هر چیز ما جور شده بود. یک قهرمان از ولایت پکتیا همراه ما جوره شده بود در فایت وزن 70 کیلو. وزن استاندارد ما کس 70 کیلوست. ما کل فایت های ما در وزن 70 کیلو کردیم و در این همراه ما جوره شده بود رفتیم در وزن کشی. یک روز پیش در مسابقات فری فایت اصول است که برنامه وزن کشی است، به خاطر که فایتر از 1 کیلو بال حق نداره که در فایت کنه. مسابقات برنامه وزن کشی ما خلاص شد، روبرو فیست هم شدیم، مکمل کل ما تمام شد. صبح دیگه آماده فایت شدیم، صبح داخل قفس فایت کنیم بخیر. صبح شدیم و برنامه خلاص شد، نوبت فایت ما رسید. فایت مرکزی فایت ما بود، فایت ما و قهرمان حریف ما که همراه فیست شده بود. در اتاقی که ما هم لباسای خود چن میکردیم، لباسای از سازمان لباسای مخصوصش میپوشیدیم، داخل رنگ قفس میشدیم به خاطر فایت. در اتاق هم که ما یک جایی بود لباس خودم چن کرد، بنداش و دستکش خودم پوشید، مکمل آماده فایت شد. خواهم اول فایتر همونجا انانسر که صدا کرد نام مرا گرفت، گفت ما قهرمان میخوایم که بیاید داخل رنگ. ما رفتم داخل رنگ دیگه، ما برول از پشت من نام حریف من میگیره، من حاضر میشه فایت میکنه. منتظر هستم الان سر حریف من نامش میگیره، هر چی کال حریف من صدا میکنه حریف نمیاد داخل. آخر هم رئیس سازمان هم صدا کردم از داخل رنگ. ما رفتم رئیس صاحب استاد آمد، گفتم رئیس صاحب چه قصه است؟ ما داخل رنگ حریف ما شد. یک وقت رئیس صاحب رفت در اتاق کالای خود فایتر را چن میکرد. شما باور به خدا کنید که مکمل حریف ما در ساعت گم بود، یعنی نیم ساعت ما داخل رنگ مکمل شده بودم که حاضر نشده و فایتم. واقعا مرا جگرخونم کرد و یکی از پرخاطرترین هر رسانه‌ای که مرا پرسان کنه که یکی از خاطرات جالب خاطرات کل من پیشترم براتون یادآور شدم. هر روز که در تمرین میایم ما خاطره رو برون میشیم، خاطره جالب. خو هم خاطره جالب ما اگر خاطره جالب ما پرسان کنم، اگر خاطره بد ما پرسان کنه در رسانه‌ای که پرسان کنم همین قصه را برش میگم. هم جالب شد هم مایوس شد. هم جالب شد، هم جالب بود، هم مایوس کننده بود. با تماشاچی بسیار جالب بود. به خاطر که فایتر هیچ حاضر نشد، گم شد مکمل از ساحه و با من مایوس کننده بود. با واقعیت به خاطر که من اون مسابقه بسیار زحمت کشیده بود. دوستایی که ورزش فوتبال خوش دارن و یک متل داره می دقیقه 90 تعریفم گریخ رفت. دیگه پالی دانش امی اپا پسان کارگردگی ما را دیده بود. آدمی گپا مکمل هم دستکشای خوب. ما بر من جالب بود که لباس خودم چن که دادم لباس سازمان رفته بود، مکمل جای تخلیه. سامان دیگه خودم مانده بود، سامانای خودم مانده بود، دستکشای سازمانم که خود برده بود، کالای سازمانم برده بود، مکمل نبود اونجا. سعی کتو و این ناجوانی شد دیگه. واقعا من که خودم که دیگه من خوب پیشتر برات یادآور شدم که من مدت 2 ماه در مسابقه قرنطین بودم. وقتی که یک ورزشکار قرنطین میشه روزانه حداقل که هیچ مصرف درش نبیه 1000 افغانی مصرف میه، به خاطر که خوراک کار داره، خرچه کار داره، تمرین کار داره، مصرف کار داره. حداقل 2 ماه قرنطین شوی یعنی واقعا بالای مصرف میگیری. بعد از 2 ماه زحمت کشی تا خوب بخی جدا بون که زحمت میکشی. بعد از 2 ماه میریم در مسابقه میکنیم، بسیار با شوق و علاقه خاص مسابقه میگیریم و در مسابقه باید یک چی روبرو شوی با واقعا جگر خون کنم. بازم تشکر استاد. وقتی تمرین شما رو نمیگیریم از بچه‌ها هم نمیگیریم، بازم میم قهرمان ما افتخار میکنیم سرتان. تشکر. زنده و سلامت باشی. بازم یک جان تشکر که شما آمده از این کلاب غریبانه ما تصویر کشانده برنامه تان جور کنید.